الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جز 19 باز هم تمنای احمقانه و بیجای مشرکین بوده. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكه او نرى ربنا. فرشته ها برای ما نازل می شدن یا خدا رو ما رو به رو می دیدیم. و از تکبر خودشون، از غرور خودشون، لقد استكبروا في انفسهم وعتوا عتوا كبيرا، خیلی خود را بالا می کشیدن که این پیغمبر را ما چطور سر پایین کنیم، این که چیزایی که میگه چطور قبول بکنیم. یوم یرون الملائکه لا بشرا، روزی که اینا فرشته ها را ببینن و روز آخرت را ببینن، اون موقع دیگه بعد صدای اینا رو کسی نمیشنود. خدا به سختترین عذاب اینا رو گرفتار میکند و با حسرت و ندامت، تا اینکه خداوند متعال و یوم یعد الظالم علی یدیه یقول یا لیتنی، ای کاش که ما این کار رو نمی کردیم، فلانی رو دوست می گرفتیم، با فلانی یکجا می شدیم، کاش که ما حرفای پیغمبران رو رد نمی کردیم. و شکایت هم می کند بر سرشون پیغمبر و پیغمبرانی که اینها رو اذیت کردن. و قال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، این قرآن رو این امت من یا این شریعت من را این امت من به مسخره گرفته بودن و استهزا می کردن. و باز حماقت اینها رو خداوند متعال بیان می کند که اینها خیلی یعنی ساده و احمق بودن، از چالاکی و چابوکی خودشان میخواستن یک چیزای بگن ولی احمقانه بود. و قال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحده، این قرآن چرا به ترتیب نازل شده، چرا یک دفعه نازل نمیشه، چرا یک کتابی نمیاد، تو برو از آسمان یک کتابی رو بیار برای ما. و خداوند متعال فرمود که تو حرفای اینا رو نگاه نکن، من اینو به ترتیب نازل کردم که کم کم برای شما آسان باشد. و لقد یسرنا القرآن، قرآن رو برایتون آسان کردم با این ترتیب تکه تکه نازل کردن که در سینه تو بشیند، در حافظه تو بشیند. كذلك لنثبت به فؤادك، این را من برای تو یاد میکنم برای تثبیت قلب تو، برای آرام قلب تو. ورتلناه ترتیلا، این را با ترتیل خواندن، آرام خواندن و هر موضوعی این را فهمیدن. و ناراحت نباش از عادتهای اشتباه اینا، این عادتها قبلا هم بودن، یعنی با انبیا اینا این کار رو میکردن. ولا یاتونک بمثل الا جئناک بالحق، هر مسئله که اینا براتون میارن، هر چیزی که اینا میگن، من از اون بهترتر براتون پایین میکنم، بهترتر براتون میدم، محکم براتون میدم تا دهنکوب باشد برای اینا و اینا رو از بین ببرد و خجالتشون بکند. تو هیچ فکر نکن در این موضوع، فقط بندگی من را و اطاعت من را بکن. بعد از اون خداوند متعال صفات بنده های خاص خود را که عباد الرحمن هستند بیان میکند. الذين يمشون على الارض هونا، که با تواضع میگردن، متکبر نیستن. و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، حرفای سلامتی میزنن، امن و امان از وجودشون میآید. وقتی روزها اینا خسته میشن برای خدمت دینشون، یبیتون لربهم سجدا و قیاما، شبها خدا رو راضی میکنن و دعا میکنن که ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما، من از عذاب آخرت و از مصیبت های آخرت ما رو نجات بده. و اونهایی که اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا، نه انفاق میکنن همه چیزا رو از دست بدن، اسراف میکنن، و نه اینقدر که دستای خودشون رو اینطوری نگاه میدارن، با کسی کمک نمیکنن، بخیل نیستن اینا، و اینا زنا نمیکنن، و اینا عبادت غیر الله نمیکنن. ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، و من حقنا قتل نمیکنن. لا يشهدون الزور، در لهو و لعب و در فساد و در میدانهای اشتباه اینا حاضر نمیشن. اذا ذکروا بآیات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا، و اونایی که آیاتهای خدا برای اینا بیان می شود اونجا دیگه سکوت اختیار نمی کند که اینا هیچ چیز رو نمی فهمند، تحقیق می کنند، خود را فهمیده می کنند، علم اون را حاصل می کنند. و اونایی که دعا می کنند که یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما، فرزندان من را امام برای متقین بگردان، برای فرزندان خودشون دعا می کنند. این نتیجه تمام این اعمال مؤمنان که این اعمال رو انجام میدن خداوند متعال اینجا بیان می کند. اولئک یجزون الغرفة بما صبروا، با این صبری که استقامتی که اینا بر دین کردن و بر این اعمال کردن، این جزا، این غرفه ها، این نعمت ها، این جنت، این بهشت من، این فردوس من، این بهار و انهار و اشجار و قطوف و همه چیزای من به خاطر این انسان ها هستن که از هر طرف براشون سلام گفته میشه. سورت شعراء به خاطر اینکه اینجا ذکری از شعرا اومده، اونایی که
قصه میخونن و خیالات رو میخونن و مثلا شعر میخونن و البته خداوند متعال زیاد دوست ندارد شعر را. این را اینجا ذکر کرده، اظهار محبت با نبی خودش را در این سوره ذکر کرده. لعلک باخع نفسک علی آثارهم، شما به اندازه‌ای که الله میفرماید دارید جان خود را میبازید، دارید جان میدید به خاطر اینکه اینا ایمان بیارن. ای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم شما اینقدر خود را خسته نکنید. و بعد قصص انبیا و جهد انبیا را، قربانی های آنها را و معجزات آنها را، نتایج و فیصله هایی که خداوند متعال مرتب کرده اونها را خداوند متعال اینجا بیان میکند و درسی برای صحابه که مشرکین از این مسائلشون باز آین، از این اذیت و آزارشون، وگرنه خداوند متعال اون حالات رو بر سرشون میارد. و بعد خداوند متعال تذکیر به ایام الله میکند و قصه موسی علیه السلام و همچنان قصه نوح علیه السلام و قصه هود علیه السلام و قصه صالح علیه السلام و قصه لوط علیه السلام، قصه شعیب علیه السلام را خداوند متعال اینجا ذکر میکند که اگر شما قبول نمیکنید این هم انبیا رو من ذکر کردم، بر سر این مشرکین همون عذابهای قبلی خواهد آمد و اینا رو خواهند از بین برد. حقانیت قرآن را خداوند متعال اینجا ذکر میکند که و انه لتنزیل رب العالمین، این نازل شده است از رب العالمین، نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرین بلسان عربی مبین و انه لفی زبر الاولین. این قرآن را من به عربی نازل کردم، بر قلب تو نازل کردم این قرآن را، و این را در کتابهای قبلی هم من ذکر کرده بودم. و قرآن را یعنی حقانیتش را و صداقتش را بعد خدا میفرماید برای پیغمبر خود و توکل علی العزیز الرحیم الذی یراک حین تقوم، بر خدای خود توکل کن که عزیز و رحیم است و اونی که تو را میبیند. و تقلبک فی الساجدین، تردید مشرکین مکه که او را مثلا شاعر میگفتند و خطاب به شعر که این شعر میگوید، این الکی صحبت میکند و الله این را رد کرد و میفرماید که و ما علمناه الشعر، من شعر برای این یاد ندادم، و شعراء و ما ينبغي له، و این لازم هم نیست که شعر بخواند و این به شان رسول الله نیست. و شعراء یتبعهم الغاوون، اینجا شعرایی که بغاوت میکنن، الم تر انهم فی کل وادی یهیمون، در جا صحبت میکنن، اشتباه میگن، شعر میگن، هلکی صحبتای فضول صحبت میکنن. اما شعرایی که به خاطر اسلام دارن کار میکنن و نفعشون برای اسلام میرسد، برای اون اجازت شده، مثل حسان بن ثابت که اون را بر منبر خودم گذاشت و همچنان جزای اون را بیان کرد که پاداش مؤمنان خیلی بزرگ است، کسانی که برای اسلام این کار را می کند. و بعد از این خداوند متعال سوره نمل را ذکر می کند. قصه نمل یعنی قصه همون سلیمان علیه السلام که با مورچه شده بود، عقاید توحید و رسالت و قیامت اینجا بیان میشه، پاداش مؤمنان و سزای مجرمان اینجا بیان میشه. برگشت موسی علیه السلام با خانومش که از مدین وقتی به طرف مصر برگشتن، در سردی و در تاریکی در راه که وقتی میرفتن فکر کرد که چطور از کجا آتش بیارد یا آتش اینجا روشن کند. خانومش در حالت خستگی از این نیانست و نارا طرف کویتور یک آتش رو نگاه کرد، به طرف اون رفت و گفت که من اونجا میرم و آتش را میارم و براتون خبر میارم که اونجا رفت آتش را ندید بلکه نور الله را دید و نبوت و معجزات و آیات را خداوند متعال برایش عطا کرد. بعد از اون خداوند متعال ارثی را که سلیمان علیه السلام از پدر بزرگوارش داوود علیه السلام برده بود و ورث سلیمان و داوود، خداوند متعال این را ذکر میکند که علم نبوت بود که به ارث برد و بعد همین فرزند یک فرزند داشت. یا ایها الناس علمنا منطق الطیر و اوتینا من کل شیء، منطق الطیر که با پرنده ها صحبت میکرد با حیوانات صحبت میکرد و همه چیز رو برایش داده بود. این هدایه های بزرگی بود که خداوند متعال برای اون داده بود. و بعد از این که گذشت سلیمان علیه السلام بر اون قریه شده بود که اتوا علی واد النمل قالت یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم، صحبت اون با اون مورچه ها شده بود و بعد مورچه ها گفتن که داخل بشید. اون قصه رو خداوند متعال اینجا ذکر کرده و از هدهد ذکر کرده و تفقد الطیر، روزی پرنده ها رو جایزه گرفت که اونا رو میخواست حاضریش رو بگیرد، دید که هدهد نیست و فرمود که مالی لا ارى الهدهد ام کان من الغائبین، چرا هدهد اینجا نیست و غایب است، اگر خبری درستی برای من نیاورد من عذابش میدهم. و بعد اون خبر خوبی را آورد که من یه خبری براتون آوردم، انی وجدت امرأة تملكهم و اوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم، قصه عرش اون را، قدرت اون را کرد. و بعد سلیمان علیه السلام نامه نوشت انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحیم و بعد اون کتاب رو جمع کرد، اذهب بکتابی هذا فالقی الیهم، این کتاب من را ببر برای اون وقت خوند این را که قالت یا ایها الملأ وافتونی فی امری، شما برای من امر بدید، یک کتابی رو برای من فرستاده که این خیلی با وقار و با کرم نوشته شده. و در نهایت ایمان آورد و فرمود که قالت ربی انی ظلمت نفسی و اسلمت مع سلیمان لله رب العالمین. بعد در انتها خداوند متعال خطبه بلیغی از توحید را ذکر میکند، قل الحمد لله و سلام علی عباده الذین اصطفى الله خیر اما یشركون و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.